अस्सलाम वालेकुम। मैं आगा काजिम از काजिम व्लॉग्स के साथ शुमार खुश आमदीद मुगम और इस टाइम मैं इस टाइम दपेशी ज़ियारती हूद अलैहिस्सलाम और साले पैगंबर के साथ दिगमा शुमो के साथ मैं चीज़ें आगा के साथ पुरसानुम कि दबारे उसना एक मुख्तसर के साथ ना बोगा कि शुमो खबर सुनन कि हूद अलैहिस्सलाम की बुत और साले पैगंबर की बुत आगा साहब दबारे इसना कम बुकिंग बगैर मर्दों मजमू के साथ की खबर नहीं है तब औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम दुरूद व सलाम दा तमामी दोस्तों के चैनल सब्सक्राइब ना मिंगरना ये मंतक़ा से बनामी वादी सलाम दाजी कब्रिस्तान طبق روایت 6000 انبیا دفن که اونا قبرش مشخص نیست از جمله دوی دانش یک همی خود پیغمبر یک صالح پیغمبره که ما در کنار مزارش قرار داریم. اینا صدوادی سلام و اینا دو دانه از انبیای الهی بودن که خداوند اینا ماموریت داد که قومای خلاصه شما تبلیغ کن که ایمان بیاره خدا. خود صالح هرچی که تبلیغ کرد قومای خدا اونا ایمان نوردن، آخرش خدا باد رو نازل کرد عذاب الهی که تمام ازاد افش روز از بین رفت. صالح پیامبر هم یک از پیامبرایی که معجزه از صالح پیغمبر خواست قومش یک شتور هم از بین سنگ بور کرد، بازم این مردم کسته او را مسخره کرد گفت تو جادوگری، آخرش امو شتور هم کسته مردم کشتن، عذاب الهی به نزد مردم نازل شد و اونا تمام فانی شدن از بین رفتن. این دو بزرگوار در بین یک زره اردو یک جای دفنه انشالله. خداوند همه مؤمنین را و همه آرزومندان برسونه انشالله که باید زیارت کنن و ما دعاگوی همه هستیم انشالله. بسیار مهربانی، بسیار جور باشین، سلامت باشین. دوستا این بود چیزی درباره هود پیغمبر و صالح پیغمبر که است شما رو خبر دادیم دیگه. امیده که شما مستفید میشین از چیزی معلومات که است اور بسیار مهربانی شما خوش باشین. دوستا اینجی قبری هود علیه السلام و صالح علیه السلام است. اردوش دمی امجی جای دفنه که ما شما نشون میدم. پانی شما خوش باشین. چینل از مر لایک کن، سبسکرایب کن، دعای خمریات یاد کن. بسیار مهربانی شما. تhank you.